خب با توجه به ویژگی‌های مثبت دنیای مولتی مدیا، خوشبختانه اطلاعات همه افراد در مورد درمان‌هایی که براشون قرار انجام بشه بیشتر شد و مرتب مداخلات بیمار در درمانش هم به صورت خوب و هم به صورت بد اتفاق میفته. یکی از بیشترین چیزهایی که امروزه توی ربات صلیبی با ما دچار چالش میشیم انتخاب نوع گرفت است. یعنی انتخاب اون بافتی که قرار پیوند بشه، که حالا برای من از 4 سال رانی استفاده کن، برای من از همسترینگ استفاده کن و غیره. گرچه که خب این خیلی خوبه که بیمار مطلع هست و میدونه چه ویژگی‌هایی داره، اما یادمون باشه تمام کسانی که کار جراحی زانو رو انجام میدن خب همه این گرفت‌ها رو بلد هستن و اجازه بدین که پزشک معالجتون بر اساس شرایط و مشکلاتی که دارین، قدتون، وزنتون، جنستون، همزمانی با سایر آسیب‌های رباطی، وجود آسیب‌های دیگه، تصمیم بگیره و گرفت مناسب رو انتخاب کنه. دقت داشته باشید، یک انتخاب گرفت فقط عامل موفقیت نیست. تمام ارکان جراحی باید رعایت بشه تا به نتیجه مناسب برسیم.